با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه تندرست باشید. خب خیلی ممنونم از این همه لطف و محبت شما به برنامه ها. واقعا کامنت هایی که در اینستاگرام ما، در یوتیوب، در تلگرام، در جاهای مختلف میفرستین خیلی به بنده انرژی میده و واقعا از این بابت خواستم یه بار دیگه تشکر کنم. بعضی از شما عزیزان اینقدر کامنت های خوب و انرژی داری میفرستین که آدم واقعا لذت میبره. اینم اشاره بکنم که بنده تنها نیستم، ده ها نفر دیگه از همکاران کمک میکنن. امیدوارم که همیشه تندرست باشین و هدف بنده هم از ارائه این برنامه ها اینه که با آگاهی درست و بر مبنای شواهد علمی شما بتونید یه زندگی سالم و خوبی رو داشته باشید. امروز در این برنامه در رابطه با یک تمرین حرف میزنم که در اصطلاح انگلیسی میگن اسکوات و در واقع همون نشستن و پاش شدن خیلی ساده هستش. از اونجا که این تمرین نشستن و برخاستن در طی روز صدها بار تکرار میشه، به همین لحاظ خیلی حائز اهمیت هست که ما ببینیم چجوری این مایچه های که این حرکت رو در واقع انجام میدن قوی کنیم که بتونیم به درستی این حرکت انجام بدیم تا دچار آسیب و یا ناراحتی های دیگه نشیم. برای اینکه ما بتونیم خیلی حرکت ساده نشستن و برخاستن رو انجام بدیم، بایستی تمام مایچه های ما در واقع از اینجا به پایین یکی طول کافی داشته باشن، یکی قدرت کافی داشته باشن و از همه مهمتر مفاصل مچ پا و زانوی ما بایستی دامن حرکتی خوبی داشته باشه که بتونیم این حرکت اسکوات رو خوب انجام بدیم. شما دیدین وقتی بعضی اسکوات انجام میدن، وقتی میرن اینجا پنجه ها میاد بالا یا پاشنه ها میره بالا، اینا همه ناشی از عدم دامنه کافی در ناحیه مچ پا یا کوتاهی تاندون آشیل هست و یا بعضیا زانو درد دارن نمیتونن انجام بدن. ولی در صورتی که این حرکت رو چه بیماری داشته باشیم چه نداشته باشیم ما لازم داریم، از نشستن روی سنگ توالت گرفته تا پشت میز نشستن و بلند شدن موقع غذاخوری، موقع کار مرتب باید رو صندلی بشینیم پاشیم، پله ها رو میریم بالا میایم پایین شبیه اسکوات، از روی تخت خوابیدین میخوایم پاشین، میرین ماشین داخل ماشین میشینید پا میشین، مرتب ما این حرکت رو استفاده میکنیم بدون اینکه هیچ توجهی بهش بکنیم. پس برای اینکه این حرکت رو ما بتونیم به خوبی انجام بدیم، همونجوری که اشاره کردم چند فاکتور مهمه. یکی دامن حرکتی خوب در مفاصل مچ پا، زانو و ران و کمر و دیگری طول و بالانس و قدرت کافی در این مایچه ها. خب این تمرین اسکوات معمولا خب وزن بردارا در حد خیلی بالا و سنگینی انجام میدن که لازمه بلند کردن وزنه سنگینه، ولی در فیزیوتراپی ما از این تمرین خیلی زیاد استفاده میکنیم، معمولا برای تمام آسیب های مچ پا، زانو، کمر، ران در یه مرحله که معمولا فاز آخر ریهب و ریکاوری هست. از این تمرین اسکوات در فیزیوتراپی خیلی استفاده میکنیم. یکی از جاهایی که خیلی این تمرین مورد استفاده قرار میگیره بعد جراحی هاست. به طور مثال تعویض مفصل زانو، تعویض مفصل ران، که این تمرین اسکوات یکی از مهمترین تکنیک هایی است که باعث به بیمار آموزش بدیم. به هر حال اگه بخوایم مثال روزانه بزنیم شاید تقریبا هزاران مثال باشه که ما در طی روز و هفته مرتب در حال نشستن و برخاستنیم. یکی از مشکلات دیگه‌ای که لازم ازش نام ببرم برای افراد مسن هست که متاسفانه این نشستن و بلند شدن به یک مشکل تبدیل میشه و باز اگه بدن این افرادی که مشکل دارن در سنین بالا رو مورد مطالعه قرار بدیم، متوجه میشیم که همونجوری که اشاره کردم یا زانو درد دارن نمیتونن این حرکت انجام بدن، یا مچ پاشون درد میکنه، بالاخره یک جایی آسیبی مشکلی دارن که بعد وقتی اونا رو در واقع درمان میکنیم و درست میکنیم با تکنیک‌ها و تمرین‌های فیزیوتراپی، بعد در فاز آخر این تمرین رو انجام میدیم.
خب اما اگه بیا اینجا واسه لطفاً یک نکته‌ای که قبل از نشان دادن تمرین‌های مختلف و حالت‌های مختلف اسکوات هست براتون بگم. میخوایم ببینیم وقتی یکی اسکوات انجام میده نکاتی حائز اهمیت هست. یه نکته‌ای که بایستی برای اسکوات در نظر بگیریم اینه که چرخش هیپ افراد بعضیا به بیرون راحت میچرخه، بعضیا به داخل و این محدودیت ها همه رو بایستی در موقع ارزیابی پیدا بکنیم که بر مبنای اون تمرین اسکوات رو به بیمار بدیم. میخوای بری حالت اسکوات چی اتفاقایی میفته؟ شما یه دفعه یواش slowly show اوکی. معمولا بایستی حرکت از ناحیه لگن و یا ران اینیشیت بشه. در واقع اولین حرکت باعث ناحیه باسن شروع بشه. این اشتباهه که ما حرکت رو از زانو شروع بکنیم، زانو و جاهای دیگه فالوآپ میکنن در واقع ناحیه باسن. خب یه دقیقه بریم پایین، ما گو داون و اینجا وایسا. الان در این حالت وقتی که میره پایین مایچه همسترینگ خم میشه که زانو رو خم بکنه. بعد وقتی که میاد بالا این مایچه ران در واقع اکستند میشه، کنتراکت میشه، ولی همزمان خوبی که این اسکوات داره یه سری مایچه ها اکسنتریکلی در واقع اکتیو میشن. پس وقتی که ما میریم پایین این مایچه الان حالت اکسنتریک داره، یعنی طولش زیاد میشه ولی اکتیو میشه و مایچه ساق پشت پا هم کانسنتریکه. و یا مایچه باسن وقتی که میریم پایین حالت اکسنتریک فعال میشه. اکسنتریک هم توضیح دادم در برنامه که یعنی مایچه طولش زیاد میشه و نور تولید میکنه. و وقتی که میایم بالا مایچه ران و مایچه باسن کانسنتریک میشن که نیرو تولید بکنن. به همین خاطر خیلی تکنیکای خوبیه. و همچنین مچ پا هم بیا پایین ما ببین مچ پا هم باز فلکشن، دورسی فلکشن در واقع ایجاد میشه. به همون خاطر کشش یا فلکسیبیلیتی تاندون مچ پا هم خیلی حائز اهمیته. پس ببینید یه این حرکت از یک طرف فانکشناله، در واقع حالت فعالیته، از یک طرف موومنت ها و حرکت های خیلی خوبی تو این هست. به همون خاطر تقریبا یه تمرینیه که تمام بدن رو قوی میکنه و مخصوصا برای افراد مسن بایستی مرتب این تمرین رو، یعنی در واقع این تمرین رو همه بایستی انجام بدن. کسی که مسن از هر چیزی اینو بیشتر لازم داره که بتونه راحت پاشه بشینه، برای اینکه از فالز یا از افتادن پیشگیری میکنه. میتونید تصور بکنید که یه مسن وقتی میخواد پاشه اگه این قدرت کافی در اینو نداشته باشه اینجا میتونه به هم بخوره بالانسش و بیفته. و یا از رو سنگ توالت وقتی پا میشیم که روزی چند دفعه هممون استفاده میکنیم، قدرت کافی نداشته باشه نمیتونه پاشه. و مخصوصا وقتی که آسیبی مثلا در زانو یا در مچ پا یا در ران که معمولا افراد مسن دارن، باز خیلی مشکلات زیادی میتونه ایجاد بکنه عدم توانایی این حرکت. در ورزشکاران خیلی حائز اهمیته. دونده ها و فوتبالیست ها، ما چند وقت پیش برنامه 2 رو براتون ارائه دادم که در آنجا باز تمرین اسکوات رو برای افراد ماراتون استفاده میکنیم. منتها برمیگرده به اهداف یک ورزشکار. یکی میخواد وزنه برداری بکنه، با وزنه های سنگین انجام میدیم که سایز و قدرت مایچه بره بالا، ولی برای یک دونده، یک فوتبالیست دیگه شما وزنه لازم ندارید، ولی با 4 تا تمرین اسکوات با یه وزن مناسب اون ورزش و اون شخص شما میتونید قدرت مایچه ها رو بالا ببرین. چرا که میگم فانکشنال موومنت، یه حرکت فقط اینجوری نیست که فقط مایچه ران شما کار بکنه. تمرین ها و حرکاتی که چندین مفصل و 10 ها مایچه با هم دیگه کار بکنن میشن فانکشنال. به همین خاطر خیلی تمرین خوبیه و امیدوارم که همتون هر روز انجام بدین که در سنین بالا به مشکل نخورید، یا اگه جوون هم هستین نیاز دارین انجام بدین که از قدرت و سلامتی خوبی برخوردار باشین. و از اونجا که باز 10 ها مایچه و
مفصل و لیگامنت و تاندون و اینا درگیر هستن و فعالیت میکنن موقع انجام این تکنیک. به همون خاطر وقتی شما تعداد بالا انجام بدین برای قلب و شش شما هم خیلی خوبه. یکی از تمرینایی که بعد چند دفعه تکرار شما شروع میکنید به نفس زدن که خیلی تأثیرات خوبی برای سیستم قلب و شش شما داره. خب این یه مقدمه بود برای اینکه چرا این تمرین اسکوات لازمه، چجوری ما بایستی اونو بتونیم خوب انجام بدیم. که الان آقای فیلمبردارم از روی صندلی پا شد، قشنگ نشون داد که نیاز داره اینو بیشتر انجام بده، که امیدوارم ایشون هم انجام بده. خب آدم جا یادت نره. پس خب اما بیا بشین اینجا. فرض میکنیم بشین. آره شما سیت فور در سنین بالا دیگه، اینو من از سنین بالا شروع میکنم میام برای جوونا. یکی از کارهایی که شما بایستی مرتب انجام بدین، همونجوری گفتم، از روی صندلی، روی سنگ توالت یا روی میز ناهارخوری یا روی تختتون بایستی پاشید. برای این کار از رو همون صندلی یا مبلی که نشستین، مبلا معمولا اگه پایین باشه فشار زیادی به بدنتون وارد میشه، چون این دامن حرکتی مفاصل فرق میکنه. ولی این حالت الان یکی از بهترین حالت هایی که شما میتونید برای اسکوات تمرین بکنید. پا یکم باز میشه حدود در این حالت، زاویه زانو 90 درجه است و مچم 90 درجه، رانم تقریبا حدود 90 درجه. در این حالت افرادی که سنشون بالاست 80 70 در اون حالت و یا مشکلی دارن، دسته صندلی را استفاده بکنید که اول با دسته صندلی فرض کنید گرفتین، یکم میایین جلو، یکم میای جلو و میای بالا میافتی بشین. خب پس اگه مشکل دارین دست رو میزنین رو پاتون که یک اینجوری خودتون رو بکشین بالا. در واقع وقتی میرین جلو مرکز ثقل بدن رو میارین به جلو و از اینجا شروع میکنی بالا اومدن و همین دست گذاشتن برای شما خیلی کمک میکنه. اگه مشکل داشتین دسته صندلی را میگیرین و میایین بالا، یه 10 دفعه تکرار میکنید. همین باعث میشه که تمام این مایچه‌های شما قوی بشن. یه تقاضایی دارم از شما افراد مسن مخصوصا، شما 10 تا تمرین اسکوات انجام بدین، بعد یه طبقه پله را بریم بالا. باور کنید همتون تعجب خواهید کرد که چقدر راحت تر میتونید اون پله رو بریم بالا بعد 10 تا تمرین اسکوات. اینو همتون یه امتحان بکنید، پیامشو برای بنده بفرستین ببینید نتیجه چی بود. خب پس میشینی، دستاتو بذار رو پاهات، آفرین، پاشو. این یکی از بهترین تمرینا برای اسکواته. بعداً اگه خواستین رو صندلی میتونید انجام بدین. پاشو، آفرین. خب این صندلی الان یکم کوتاه‌تر از اون بنچ بود، همزن به این دلیل انتخاب کردم. ببینید سخت‌تر میشه. Is it harder, isn't? خب بعد دیگه 1-2 هفته افراد مسن این مدلی انجام میدن، میشینن پا میشن، 2 تا 10 تا در روز کافیه. بعدن که یکم بدنتون قوی شد، البته توصیه میکنم که کسانی که مچ پا، زانو یا ران یا کمر ناراحتی دارن حتما تمرین مربوطه رو در سایت مختلف ما هست حتما انجام بدین که بدنتون آماده بشه برای این. اگه ناراحتی دارین درست نیست که اول برین سراغ اسکوات. بعد که کم کم بهتر شد، اما صندلی رو بکشم بیافتی حالا از این ور بشین. نکته ای که هست این زانو، ببینید الان از پنجه های پاتون نمیزنه بیرون. حالا پاشو، ببینید زانو از اینجا نزد بیرون. بشین، این خط من در نظر میگیرم. پاشو، ببین اینو توجه داشته باشیم که اگه ما زانو رو به جلو خم بکنیم این باعث آسیب به زانو میشه، چون زانو میره جلو، مرکز ثقل بدن نمیره جلو. ولی اگه اینجوری که بریم باسن میره به عقب، اون سیستم بایومکانیک درست کار میکنه و برای اسکوات پس باید طوری بریم پایین که باسن بره به عقب. همین مدل
کسانی که مشکل دارن من همیشه از روی صندلی شروع میکنم، تمرین میکنیم. حالا پاشو but this time don't touch the chair, just return before you touch. اوکی؟ خب ببینید حالا add your hands as well. عالی. و به همین منوال دیگه صندلی رو شما لازم ندارید. بعد 2-3 هفته از روی بنچ و صندلی شروع کردیم، دیگه بدون صندلی شما انجام میدین، چون مایچه ها دوستان توجه داشته باشین که سریع قوی میشن. فرق نمیکنه شما 20 سالت باشه یا 80 سالت، مایچه با تمرین قوی میشه. پس نکته ای که از اهمیته، زانوتون به جلو خم نکنید. باسن باید فایر آپ بشه اینجا، از اینجا سیستم شروع حرکت از باسن شروع بشه. و نکته دیگه ای که مهمه، این قوس کمر گودان ما. اینجا ببین این قوس کمر رو شما باید همیشه نگه دارید که یک حالت آرچی داره، یه حالت قوسی داره. Now show the wrong one. اوکی؟ ببین این درست نیست. کمر رو به حالت فلکشن نمیاریم. کمر باید این اکستنشن همیشه go down the right one. آفرین. این اکستنشن باید همیشه بمونه تو کمر که نیروها درست جابجا بشن. خب پاتون یکم بیشتر باز میکنید. حالا همون اشاره کردم بعضیا هیپشون اینجوریه، بعضیا اینجوریه. بر مبنای اون بایستی یکم هم پاها به بیرون باشن. not too much, not too much, that's a little bit. اوکی. خب یکم حالا انجام بده 1-2-3 تا فول. اوکی. و زیادم پایین نرید. شما وزن بردارا go all way down ما، وزن بردارا میرن تا پایین، ولی اون لازم نیست. شما تا اینجا که بیاین، الان این مایچه کار میکنه، این کار میکنه، باسن کار میکنن و کافیه برای شما. مایچه کور کار میکنن، مایچه یعنی تقریبا از اینجا به پایین همه چی کار میکنه. خب یه 2 هفته‌ای در این حالت روزی 2 تا 3 تا 15 تایی میزنید. بعد یه تکنیک دیگه داریم که کم کم دیگه وزنه رو میبریم بالا. اینو با دستت میگیری و اینجا نگه میداری، یا این مدلی، هر کدوم به یه مدلی حالا انجام بده. یه 10 تا اینجوری انجام میدیم. اینم یادتون باشه که قبل از انجام این تمرین حتما بدنتون رو گرم بکنید. یه وارمینگ آپ رو حتما انجام بدین که اونو در 10 ها برنامه نشون دادم، دیگه وقت برنامه رو نمیگیرم براتون. خب اینم دوباره یه 15 تا انجام میدین. بهتره دفعه اولو بدون وزنه باشه، ست دوم با وزنه. اگه همچین وزنی هم نداشتین لازمی نداره. یک کوله پشتی تو خونه همتون دارین، یه 5 تا کتاب، 5 تا بسته شکر، قوطی لوبیا بندازین توش، بذارین رو کوله پشتی شونتون 2 طرفه و با اون انجام بدین که ما برفرض با این وزنه سبک 5 کیلویی انجام میدیم. اینو توجه داشته باشین که به خاطر نیروی جاذبه زمین و زوایایی که در این مفاصل به وجود میاد، یه وزن 5 کیلویی هزاران کیلو بیشتر نیرو به بدن شما وارد میکنه. به همون خاطر شمایی که وزن بردار نیستین دنبال وزن زیاد نباشین. برای افراد مسن اصلا وزن لازم ندارین، فقط یادتون باشه که پاهاتون یکم باز باشه. آفرین. فیلمبردار ما راه افتاد داره انجام میده، از همینجا من تصفیش میکنم. و باسن بره به عقب، زانو به جلو خم نشه. خیلی عالی. خب دیگه اینا را که پشت سر گذاشتین، بعد چند هفته بدن شما قوی شده، خیلی قوی شده. میایین با وزنه یکم سنگین‌تر انجام میدین که خیلی عالیه. یه چند تا با این نشون بده. ببینید پرفکت پوزیشن برای اسکوات، نه زیاد میره پایین، نه کمرشو مشکلی ایجاد پیدا میکنه و در یه حالت خیلی عالی انجام میده. اینم باز 2 تا 15 تا. خب یه مدل اسکوات دیگه که بنده با بیمارم در فاز آخر انجام میدم، خیلی سخته، معمولا یه سریاشو نمیتونن. این بالا رو تو جیم معمولا داریم، حالا من میرم بالا، اگه افتادم نخندینا. پاهاتون رو باز میکنید و قشنگ میارین لبه، بعد اینجا وسط خودتون نگه میدارید و اینجا اسکوات انجام میدین
خیلی تمرین خوبیه و واقعا استفاده میکنم. اما you wanna try? Be careful. Open your legs. Wider, wider, wider. Further, wider, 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 wider. All the way to the side. Very good. خب و برو پایین. Go. Come on. 1 2. این برای استابیلیتی خیلی خوبه چون اون حرکت‌های لرزشی رو داره و واقعا با انجام این نوع اسکوات ها شما پاهاتون اینقدر قوی میشه که خیلی عالیه. و وقتی که خیلی قوی شدین اما now put one foot in the middle and do single leg just a few in the middle exactly. Come on, I'm having you, don't worry. No, one foot in the middle. Yeah, okay. خب وقتی که خیلی قوی شدین دیگه با یه پا keep going یه 5-6 تا حتی انجام بدین. خیلی تمرینای خوبیه اینا. منتها دیگه اینا برای افراد ورزشکاره. اوکی. That's fine. Thank you. Come down. خب پس امیدوارم که این تمرینا رو از رو همون صندلی شروع بکنید و به حد بالا برسیم بر مبنای نیازها و شرایط بدنیتون. اگه دردی ناراحتی دارید برید برنامه مربوط ما رو ببینید یا برید پیش همکاران فیزیوتراپیست که یه ارزیابی بکنن، درد شما رو درمان بکنن. بعد در مرحله آخر ریهب به این تمرین‌های خوب اسکوات برسید. ولی برای اکثریت بیماران با هر مشکلی اون اسکوات از روی صندلی پا میشینی باعث قابل انجام باشه و حتما به طور مداوم انجام بدید. در آخرم یه 3-4 تا مایچه رو کش میاریم که یکی از اونا این تای ماسل میکشی کش میاری. بعد اینا رو در برنامه مختلف نشون دادیم. بعد میری تاش توز میکنی که مایچه های باسن و پشت پا رو کش میاری. اگه خواستین روی یک چیزی میذارین کش میارین. بعد آکیلیس هم نشون بده اما تکیه میدیم به دیوار و بیگر put forward. Okay. and آکیلیس رو کش میارین که این مایچه اینجا کش بیاد که اینا رو در برنامه‌های مختلف نشونده و از همه مهمتر مایچه باسنه که در این حالت بشین اما پارا کراس میکنی و میرین تاش توز میکنین که اینا همه رو نشون دادم. پس ببینید بدن رو گرم میکنید یا اگه آسیبی ناراحتی دارین 4 تا تمرین مربوطه رو انجام میدین و بعد انجام میدین تمرین اسکواتو از مرحله به مرحله میرین تا آخر و در آخر هم 4 تا کششی انجام میدید. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم همیشه شاد و تندرست باشید. سایت های ما رو فراموش نکنید و همچنین کانال تلگرام ما، یوتیوب ما رو به دوستان و آشنایانتون معرفی بکنید تا اونها هم استفاده بکنند. روز شب خوش. خدا نگهدار.